بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. با سلام خدمت همه شما بینندگان محترم که از هر جای دنیا بیننده برنامه ما هستید. با برنامه ماه صبر، ماه شکیبایی، ماه بردباری در خدمت شما بینندگان محترم هستیم. موضوع امروز ما در مورد روزه و تقوا هست و ارتباطی که در میان روزه و تقوا وجود داره. در حلقه قبلی ما در مورد حفظ زبان گفتیم و اینکه زبان خودمون را از دروغگویی، از تهمت، از بدگویی، از اینکه به وسیله زبان خود کسی را آزار بدیم در واقع دور نگه داریم، خصوصا در این ماه که ماه مبارک رمضان است و نیاز است که بیشتر از بقیه ماه‌ها ما به اعمال خودمون توجه بیشتری قرار بدیم. تقوا در واقع سبب قبولی اعمال انسان و مقبولیت اعمال انسان است. انسان اگر عملی انجام بدهد بدون اینکه تقوا داشته باشد، این عمل نزد الله تعالی قبول نمیشه. خصوصا در این ماه که ماه پربرکت رمضان هست و در این ماه بیشتر از بیش نیاز هست که ما به تقوا توجه کنیم. خصوصا این که یکی از حکمت‌های بزرگ روزه که الله تعالی در این ماه بر ما فرض قرار داده این است که ما به تقوا برسیم. آیه‌ای که من ابتدای در واقع خطبه برای شما تلاوت کردم، آیه 183 سوره بقره است که الله تعالی می‌فرماید: ای کسانی که ایمان آوردید، ای مؤمنان، کتب علیکم الصیام، روزه بر شما فرض قرار داده شده، فرض شده، کما کتب علی الذین من قبلکم، این دشواری بر شما نیست، همانطور که بر قبلی ها، بر امت های قبلی هم روزه فرض شده. در ادامه آیه میفرماید لعلکم تتقون، تا به وسیله این روزه و به کمک این روزه و به حکمتی که در این روزه نهفته است، لعلکم تتقون، تا شما به تقوا و پرهیزگاری برسید. باور بفرمایید نه تنها تقوا، نه تنها روزه، بلکه بقیه اعمال نیکی که ما انجام میدیم، عبادت هایی که ما انجام میدهیم، حکمت بزرگشون رسیدن به تقوای الهی است. الله تعالی در سوره بقره آیه 21 میفرمایند: یا ایها الناس اعبدوا ربکم، ای کسانی، ای مردمان، اعبدوا ربکم، تنها خدا را عبادت کنید. در قرآن هر جا لفظ اعبدوا آمد، عبادت کنید، منظورش این است که تنها الله را عبادت کنید. هر عبودی در قرآن میبینید منظورش منحصرا و تنها الله را، بدون اینکه کسی را با الله شریک قرار بدید در ندایش، در صدا زدنش، در عبادت کردنش، در سجده کردنش، در دعا و تضرع پیش او، یعنی تنها الله را عبادت کنید. در ادامش میفرماید خدایی که خلقکم، شما را آفریده، والذین من قبلکم، و افرادی که قبل از شما هستم هم همه را الله آفریده. و حکمت این که الله را تنها عبادت کنید و با او هیچ شریکی قرار ندهید، میفرماید لعلکم تتقون، تا شما به تقوا برسید. در واقع همه عبادت هایی که ما روزانه انجام میدیم باید ما را به تقوای الهی برسونه و اگر این عبادت ها ما را به تقوا و پرهیزگاری رسوند، این تقوا به نحو احسن و به کیفیت خودش که در واقع الله دستور داره عمل میشه. و اگر ما رو به تقوا نرسونه و برعکس بشه و ما بیشتر از تقوا دور بشیم، باید نگاه کنیم که در عبادتهای ما چه مشکلی هست، چرا ما را به تقوا نمیرسونه. شاید ما عبادت را به طریقی که رسول الله صلی الله علیه و سلم، این منجی عالم بشریت، گفته، به این شکل و صورت در واقع عمل نمی کنیم. تقوا در لغت، یعنی تقوا به معنای لغوی، به معنای حفظ و صیانت می باشد، حفاظت کردن، صیانت کردن. اما در اصطلاح شرعی که هر عملی در شریعت و صفتی که بیان میشه یک معنا، مفهوم و تعریف شرعی داره.
معنای شرعی آن شخص برای محفوظ ماندن از عذاب جهنم به دستورات الله متعال عمل می کند و از منهیات، یعنی چیزهایی که الله تعالی او را منع کرده و گفته اینها را انجام نده، از آنها دوری می کنه. این معنای شرعی در واقع تقوا هست. معناش این است که شخص برای محفوظ ماندن از عذاب جهنم و عذاب آخرت به دستورات الله، هر چیزی از دستورات الله باشه اون را انجام میده و از منهیات، یعنی هر چیزی الله از اون منع کرده و دستور داده که از اون دوری کنید، از آنها دوری میکند. این معنای شرعی تقواست. و کسی را دیدید که در واقع این صفت در وجودش هست، یعنی به خاطر الله، به خاطر اینکه از جهنم دور بمونه و نجات پیدا کنه، دستورات الله را اطاعت میکنه و از منهیات الله دوری میکنه، بدونید که این متقی هست. البته درجاتی داره که خودتون میدونی، افرادی بیشتر در واقع اطاعت الله میکنند، افرادی کمتر هستند و در این مسئله خیلی سستی از خودشون نشان میدهند. اما این معنای شرعی تقوا هست که ما باید مد نظر خودمون قرار بدیم. همین روزه‌ای که ما امروز روزه هستیم، این دستور الله هست و ما بر خاطر الله این دستور الله را اطاعت میکنیم و در واقع روزه هستیم. بسیاری هستند از انسانها، جلوی انسانها روزه هستند، اما جایی که مخفی میشن روزه خودشون را میخورن. اینها در واقع این روزه ظاهریشون هم به درد نمیخوره. اما تقوا فواید زیادی داره و نمی شود در یک برنامه در مورد همه فواید تقوا صحبت کرد که تقوا چه فوایدی داره. اما من خیلی تیتروار و مختصر عرض می کنم خدمت شما که تقوا چه در واقع فوایدی داره. یکی از فوایدی که در آیه 27 سوره مائده الله تعالی به آن اشاره می کند، انما یتقبل الله من المتقین. الله اعمال متقیان را قبول می کند. یعنی تنها اعمالی که نزد الله مورد قبول هست اعمال متقیان است. اعمالی که خالی از تقوا هستند نزد الله تعالی پذیرفتنی نیستند و پذیرفته نمی شوند. این یکی از فواید تقوا است. فایده دومش که الله تعالی بهش اشاره می‌فرمایند رسیدن به باغ‌های بهشت است. در آیه 133 سوره آل عمران الله تعالی می‌فرماید و سارعوا الی مغفرة من ربکم و جنة عرضها السماوات والارض اعدت للمتقین. بشتابید به بهشتی، به طرف مغفرتی از جانب پروردگار و بهشتی که پهنای آن از پهنای زمین و آسمان هم خیلی بزرگتر و بالاتره و این آماده شده برای متقیان. کسانی که متقی باشند این بهشت و مغفرت الله برایشون آماده شده. من اینجا بیاد یک خاطره در واقع یکی از صحابه، داستان یکی از صحابه رسول الله صلی الله علیه و سلم یادم اومد. زمانی که رسول الله صلی الله علیه و سلم در یکی از غزوات همین آیه را خواندند و گفتند که به طرف بهشتی که پهنای آن در میان زمین و آسمان است بشتابید، یکی از صحابه خیلی به اصطلاح مشتاق بهشت شدند و گفتند که وا وا یا بخن بخن، چه جای بزرگی است، چه جای خوبی است. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که چرا این جمله را گفتی؟ چرا گفتی بخن بخن؟ گفت که من این آرزو را دارم که من هم جزو اهل بهشت باشم. رسول الله صلی الله علیه و سلم به این صحابی خود فرمودند که شما از اهل بهشت هستید. این صحابه چند تا خرما در دستش بود و داشت این خرماها را میخورد. وقتی این جمله رسول الله صلی الله علیه و سلم را شنید که فرمود به او وعده بهشت داد و گفت که شما هم اهل بهشت هستید، گفت من تا همه این خرماها را بخورم و تمام کنم زندگی طولانی است. من باید زودتر به بهشتی که رسول الله به من وعده داده و صادق المصدوق است، رسول الله چیزی که گفته برو برگرد نداره، من باید زودتر به این بهشت برسم. همه خرماها را انداخت و رفت و شهید شد و به بهشتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم وعده داده بود رسید. خلاصه دومین فایده تقوا که برای شما ذکر کردم که عرض میکنم این است که به باغ‌های بهشتی ما را میرسونه. و سومی این که سبب محبوبیت بنده با الله میشه. الله تعالی در
سوره حجرات آیه 13 میفرمایند ان اکرمکم عند الله اتقاکم، پسندیده ترین، مکرم ترین شما نزد الله تعالی، گرامی ترین شما نزد الله تعالی کسی که تقوایش از همه بیشتر باشه. حالا فرق نداره این عربی باشه یا عجمی باشه، سیاه باشه یا سفید باشه، زن باشه یا مرد باشه، پیر باشه یا جوان باشه، اما هرچی درجه تقوایش بیشتر باشه این نزد الله تعالی از بقیه محبوب تر است. این معیاری که الله تعالی برای محبوبیت بندگان قرار داده. برای همین است که ما منع شدیم از این که تکبر کنیم. بسیاری از انسانها دارای مال و دنیا هستند، ثروت دارند، پست و مقام دارند و به خاطر همین پست و مقام خودشون تکبر میکنن. افرادی که زیر دست اونها هستند اونها را در واقع با دیده حقارت مینگرند، در حالی که بسیاری از افرادی که ما به دیده حقارت مینگریم آنها را و نگاه میکنیم و فکر میکنیم هیچ ارزشی ندارند، نزد الله از بسیاری از افراد دارای نفوذ و دارای ثروت و مقام و دارای پست و مقام بالاتر و محبوبتر هستند. زیرا که معیار اکرمیت نزد الله تعالی، معیار این که کسی بیشتر از بقیه گرامی باشه نزد الله تعالی، این است که تقوایش چقدر باشه. برای همین الله تعالی به صورت زیبایی ما، به مال دنیای ما نگاه نمیکنه، به اعمال ما نگاه میکنه، به قلب ما نگاه میکنه که چقدر در قلب ما در واقع تقوا هست. در روایت دیگر رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید التقوا ها هنا، اشاره میکنند به قلب. تقوا یک عملی از اعمال قلب است که در قلب انسان چقدر تقوا بیشتر باشه. شاید ظاهر بسیاری از انسانها خودشون را خیلی با تقوا نشان بدهند، خیلی خودشون را افرادی نشان بدهند که تقوا از وجودشون میباره، اما در قلبشون هیچ تقوایی نیست و این یکی از اعمال قلبی است و ما باید به آن در واقع توجه کنیم. و یکی دیگر از چیزهایی که فوایدی که در واقع برای تقوا وجود دارد این است که متقیان همراهان و معیت الله تعالی را حاصل می کنند. الله تعالی می فرماید در آیه 128 سوره نحل ان الله مع الذین اتقوا والذین هم محسنون. الله تعالی می فرماید همان الله تعالی همراه تقوا پیشگان و نیکوکاران است. معیت الله یک صفت بسیار بزرگی که نصیب هر کس نمیشه. من اینجا به داستان سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه با رسول الله صلی الله علیه و سلم یادم آمد که رسول الله صلی الله علیه و سلم زمانی که با یار غار خودش در غار بودند و دشمنان از طرفی دنبال در واقع رسول الله صلی الله علیه و سلم و یار غار او بودند، رسول الله صلی الله علیه و سلم به غار پناه بردند. در این هنگام دشمنان نگاه کردند به طرف غار و ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه و رسول الله را ندیدند، اما رسول الله و ابوبکر دشمنان ابو جهل و همراهانش را دیدند. ابوبکر اینجا نگران شد، نگران جان خودش نبود، نگران جان رسول الله صلی الله علیه و سلم بود. و رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی ابوبکر صدیق را دیدند فرمودند لا تحزن ان الله معنا. ای ابوبکر نگرانی نیست، الله با ماست. یعنی وقتی الله با ماست این دشمنان ما، این مشرکین هیچ کاری نمیتونند با ما انجام بدهند. پس جای نگرانی نیست، جای پریشانی نیست. و همانطور که عرض کردم که ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه برای جان خودش نگران نبود، بلکه برای رسول الله صلی الله علیه و سلم نگران بود. اینا فوایدی بودند خیلی مختصر که من تیتروار برای خدمت شما عرض کردم و اگر بخواهیم که مستقل در مورد تقوا صحبت کنیم نیاز به برنامه‌های بیشتری هست. اما من میخوام بیشتر در مورد این تمرکز کنم که تقوا و روزه، این که ارتباط تقوا و روزه چیست و این دو در میانشون چه ارتباطی هست. در روزه انسان در واقع آموزش میبینه و تمرین میکنه این که نفس خودش را کنترل بکنه، نفس خودش را در واقع از خشم
کنترل میکنه، از اینکه به یکی دیگه آزار و اذیت برسونه کنترل میکنه، خودش در کنترل خودش میگیره. برای همین است که رسول الله صلی الله علیه و سلم در روایتی که در بخاری هم ذکر شده به شماره 1904 و امام مسلم نیشابوری همون را ذکر کرده به شماره 1151، رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند الصیام جنة و اذا کان یوم صوم احدکم فلا یرفث ولا یسخب فان صابه احد او قاتله فلیقل ان امرئ صائم. حدیث بسیار بزرگی. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که روزه برای انسان سپری در مقابل جهنم است. الصیام جنة. وقتی که یکی از شما در حالت روزه بود و در این حالت که روزه بود یک شخصی باش بدگویی کرد، قبلش میگه شخصی که روزه هست نباید بدگویی بکنه یا حتی صدایش سر صدایش بالا ببره. فان صابه احد، اگر با وجود این، یعنی خودش کسی را بد نگفت، خودش در مورد کسی صحبت نکرد، صدایش را بالا نبرد، اما صابه احد، یه شخص دیگه او را بد گفت، فقط یه جمله بگه من روزه ام و در حالت روزه من نه به کسی ناسزا میگم و نه این که دوست دارم شما به من ناسزا بگویید. بله، برای همین لازم است که ما با روزه در واقع به تقوا برسیم و این عبادت خودمون را به نحو احسن انجام بدیم. وقت برنامه ما به پایان رسید. تا برنامه دیگر انشاءالله شما را به خداوند منان میسپارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.